سلام، خوش اومدی به چنل خودتون ژیان وایتی. امروز یه آموزش خفن واسهتون دارم. خفن آقا، بوم. دیگه چی میخواین؟ مثل این آموزش داخل چنلم نذاشته بودم. کاهش پینگ به اضافه ریجستری بالا. برید عشق کنید. یکم جلوتر یه گیم پلی از این DNS گذاشتم، ببینید عشق کنید. میشه هدم کنده کسه چنگ زنه مثل بلک پنته زم میره تو پیپام تو پام بیپام نیو ویوام شین داره چینا من آندر تو مینام یونوم سن چاقی لای تاپ نیمام غریبه بیا تو محلم صد تک میشه تازه کار با همون اسموک کنه کچ میشه دکترای خیابون فارغ التحصیل کمبریج کسه خار گلاش بیا فایت کنیم مرتی که میگم بعد سمیه این کیمیکالیا هنوز که هنوزه عاشق کیریکاریان فیریکاسیا بگو سیبیلا بیان همام برم چاقال هم لیریکالی واریا این دوئل بین من و تو لاشی تمومت کردم دست و پا میزنی پاشی هیچ اسلحه‌ای نمیکشتم به راحتی تو که یه بی وجود عشق خندق کلاشی دیدیم فلکس نکنم آنی 59 طبقه بالاتم با یه امانی وقتی میگیم پوستی اصلا منظورمون زنانی سرش میخوره به یه آدم فروش که امانی آمادم فلدایی کلمه ریختم فلدایی من تیغ کی. خب بچه‌ها، این قسمت ویدیو رو خیلی قشنگ گوش کنید ببینید چی میخوام بگم. بچه‌ها، این DNS که میخوام واسهتون معرفی کنم کد میخواد. کدش خودم واسهتون میذارم رو صفحه. یکیشو اول ویدیو میذارم، یکیشم آخر ویدیو. بعد آخر ویدیو نگید کد کجاست، کدا رو من ندیدم. قشنگ ویدیو رو جلو عقب نکنید. خودم واسهتون میذارم چیزا رو، کدا رو. یکیشو الان واسهتون میذارم تو صفحه، ببینید اینو کپیش کنید، یه عکس ازش بگیرید. یکی هم واسهتون وسط ویدیو یکم جلوتر میذارم، پس ویدیو رو جلو عقب نکنید که کدا رو قشنگ بردارید واسه خودتون. خب بچه‌ها، بریم سراغ این DNS یه خورده ازش حرف بزنیم. بچه‌ها، DNS این کاهش پینگ واسهتون میده. مثلا پینگتون رو ثابت روی 50-60 قشنگ ثابت نگه میداره و اینکه نباید ازش مثلا انتظار پینگ 20 30 یا 40 داشته باشین. مثلا 50-60 قشنگ واسهتون ساپورت میکنه، روی 50-60 نگه میداره. بعد اینکه ریجستری که دیگه واسهتون نگم، خداست. ریجسترشو مثلا وقتی DNS رو روشن کنید برید داخل گیم قشنگ متوجه میشین. و اینکه بچه‌ها نباید از یه DNS انتظار داشته باشید مثل چیت عمل کنه. اینجوری نیست که آقا مثلا فکر کنید ایمتون قلف میکنه یا نه. یه DNS ساده واسه ریجستری تیر با مثلا ثابت نگه داشتن پینگه. بعد پینگ طرف هم مثلا خراب نمیکنه. پینگ مثلا شما ثابته، مثلا ربطی به انیمی نداره، تخریبی نیست. یه DNS کاملا سالم، خوب، تضمینی که رفیقام دارن استفاده میکنن ازش و ازش راضیم. بعد جلوتر واسهتون چیزو گذاشتم، آموزش نصب واسهتون گذاشتم چجوری برین DNS رو نصبش کنید. قشنگ مراحل نصبش رو واسهتون گفتم، چجوری نصبش کنید، چجوری کدا رو بزنید، چجوری ازش استفاده کنید دیگه. خیلی قشنگ برین ازش استفاده کنید. اگه خواستین به رفیقاتون هم بدین اونا هم استفاده کنن. اگه پینگشون خرابه ریجستری نداره حتما بدین اونا هم استفاده کنن دیگه. نامردوزی در نیارین، به رفیقاتون هم بدین، با هم دیگه استفاده کنید، عشق کنید. خب بچه‌ها، تا الان یه دونه از کداشو واسهتون گذاشتم. اگه توجه کرده باشین قبلش گذاشتم. اگه ندیدین که ویدیو رو خورده ببرید عقب، دوباره چک کنید کد بردارید. خلاصه بعد نگین کد رو واسه من نذاشتین، من ندیدم. قشنگ توجه کنید کد رو دارم واسهتون میذارم. بعد اینکه بچه‌ها DNS رو که زدین، کاهش پینگ اگه نداشتین احیانا گوشیتون رو یه حالت پرواز بزنید، دوباره از حالت پرواز در بیارید. این کارا رو انجام بدین که مثلا پینگتون اوکی بشه، اینترنتتون بهتر باشه که DNS قشنگ واسهتون کار کنه. خب بچه‌ها، بعضی DNS ها هستن DNS تخریبی هست، DNS مخرب و اینا هسته که میرید میخرید و اینا. بچه‌ها از اونا نخرید. DNS که واسش میرین 100,000 تومان پول میدین، میخرین، میگین آره پینگ طرفو خراب کردم. هم ریدی تو بازی طرف هم تو بازی خودت که بعد از یه تایمی بازی متوجه میشه آقا تو DNS متوجه میشه که آقا تو اون DNS زدی، پینگ طرفو میبره بالا. مثلا انیمی تو نزدیکش میشه پینگش میره بالا. حالا بازی واسمون خراب میکنی چی؟ بس شاید هم چیز بشه، اکانتتون بن 1 روزه، بن 1 هفته، بن 1 ساله، بن 10 سالم شاید بشین. بچه‌ها اصلا از نظر من واسه DNS پول ندین. هم بازی واسه طرف خراب میکنید، لذت نمیبره از بازی، هم بازی خراب میشه.
کلی هم فوش میخورید و از این حرفا. ولی خب این DNS که من واسهتون گذاشتم نه مخربه، نه پینگ طرف میبره بالا، نه چیزی دیگه، فقط ریجستری شما رو بهتر میکنه و پینگتون رو ثابت نگه میداره. و اینکه بچه‌ها حالا سعی کنید نخرید دیگه DNS هایی که تخریبی ان، مخربن، کلا کاهش مثلا ببخشید پینگ طرفو میبرن بالا نگیرید. این خریدنی رو بعد یه تایم کوتاه آقا بازی متوجه بشه اکانتتون به فنا میره. حالا اکانتتون حیف مثلا کلی روش زحمت کشیدید بعد با یه DNS خریدنی کلا خراب بشه. حیف اکانتتون مثلا کلی خرج کردین بعد برین یه دونه DNS تخریبی بخرید بازی متوجه بشه و اکانتتون رو مثلا خیلی راحت بند کنه. بعد آقا شما بیاین داخل بازی ببین آقا وارد بازی نمیشین، بند شدید. واسه چی؟ واسه DNS تخریبی. DNS تخریبی آقا نزنید. میدونم حالا خیلیتون نمیزنید ولی خب اونایی هم که میخواین بخرید که نخرید. خودم اگه شد هر ماه واسهتون DNS سالم واسهتون میذارم، کداشو برید استفاده کنید، عشق کنید. بچه این نکته دیگه می‌خواستم بهتون بگم. اگه مثلا DNS هم خریدین فدا سرتون، وقتی خریدین دیگه نمیشه کاری کرد. حواستون باشه آقا سرورتون رو تغییر ندید. مثلا از سرور همیشه سرور 14 مثلا بازی میکردید، مثلا انداختتون اروپا، مثلا از خاورمیانه انداختتون اروپا، آقا دیگه از اون سرور استفاده نکنید، از اون DNS استفاده نکنید. احتمال زیاد اکانتتون دوباره بندش رو سرور، چون شک میکنه بازی بهتون. بچه الان واسهتون سواله که آقا این DNS که میخوام بدم چجوری کار میکنه. یه خورده جلوتر هم کد واسهتون میذارم، هم برنامه رو واسهتون معرفی میکنم چجوری نصبش کنید، از کجا برید نصبش کنید. بچه خیلی قشنگ و مو به مو واسهتون توضیح میدم، اصلا عجله نکنید. شما که تا اینجا ویدیو اومدین تا آخرش هم وایسین قشنگ واسهتون آموزشو بدم دیگه، با خیلی راحت استفاده کنید. با هم دیگه خورده حرف بزنیم در مورد این DNS ها. راستی بچه داشت یادم میرفت در مورد این DNS. بچه وقتی خواستین DNS رو روشن کنید قبل اینکه وارد بازی بشین روشن نکنید به عنوان. میایین داخل بازی مچ رو استارت میکنید، قشنگ وارد بازی شدید، مچ رو که استارت کردید همینجا که دارن بچه‌ها فایت میدن با هم دیگه، همون لحظه برید داخل DNS رو روشن کنید. دیگه واسهتون کار در اومده، کار جمعه. دیگه نیازی نیست هر مچ این کارو تکرار کنید. همون مچ اول کافیه. دیگه میتونید 5 تا مچ، 4 تا مچ، هر چقدر که دوست داشتین بازی کنید. این بود از این نکتهش. خب بچه این نکته رو میگم دیگه، میریم سراغ آموزش و کدای DNS. بچه اگه تو اون منطقه‌ای که زندگی میکنید اگه خط ایرانسل خوب جواب میده ایرانسل بذارید برید داخل بازی. اگه همراه اول خوب جواب میده حتما همراه اول رو بذارید برید داخل بازی. مثلا اگه ایرانسل خوبه همراه اول بذارید پینگتون افتضاح میشه، ریجستریتون هم کلا افتضاح میشه. بچه الان کد دوم واسهتون میذارم رو صفحه، همین الان یه عکس از روش بگیرید. خب بچه بجز این کدایی که الان بهتون دادم، بجز این دوتا کدی که الان بهتون دادم، داخل دیسکریپشن همین ویدیو چند تا کد DNS دیگه هم واسهتون گذاشتم. اگه این واسهتون جواب نداد حتما اونا رو تست کنید، داخل دیسکریپشن همین ویدیو واسهتون گذاشتم. ولی این کد DNS که اول ویدیو واسهتون گذاشتم از همشون بهتر بود، ولی خب اونا رو هم تست کنید، شاید اونا از این بهتر باشه، بستگی به منطقتون داره. خب بریم سراغ آموزش و نصب. خب بچه میرین وارد گوگلتون میشید، میزنین DNS چنجر، نگاه کنین اولی رو نصب میکنید، اون DNS مشکیه. اگه داخل فروشگاه پلی رفتیم واسهتون جواب نداد، مثلا ایرور داد گفت داخل منطقه شما پشتیبانی نمیشه، حتما بزنید روی لینک مستقیم، مثلا لینک مستقیمش رو بزنید دانلودش کنید. بچه حتما DNS چنجر مشکیه رو دانلودش کنید. بعد اینکه دانلودش کردید نصبش کردید میین داخل DNS، کد اولی که بهتون دادم اول ویدیو رو بالا میزنید، دومی هم پایین میزنید. بعد اینکه این DNS رو زدین بهتون توضیح دادم که چجوری داخل بازی ازش استفاده کنید. بجز این کدایی که اول ویدیو بهتون دادم چند تا کد دیگه هم جلوتر واسهتون میذارم، عکس به صورت عکس واسهتون میذارم، قشنگ اونا رو هم یکی یکی تست کنید، همشون خوبن. یعنی اونایی که میخوام واسهتون جلو بذارم مثل اون اولیان، فقط تست کنید، شاید یکیشون واسه ایرانسل باشه یکیشون واسه همراه اول، ولی خب حتما اونا رو هم تست کنید. خب اینم بود از این ویدیو، امیدوارم لذت برده باشید. لایک و ساب و کامنت فراموش نشه. مرسی.